نمیدانم چی میگویم، چی میخوانم، چی میبینم. ز جا بی یاد برخیزم، ز پا بی یاد بنشینم. پدر از سر برفت و هوش از سر، نور از چشمم، قرار از دل، مدار از تن، وقار از روح و تمکینم. از این اندیشه که با جسم زخمی در دل خاک است، همه شب می تپد در خون دل سجاد و زخمینم. سر آزرده او را چو روی خاک یاد آرم، شود در زیر سر چون سنگ خارا سخت بالینم. ندیدم خواب او را یک نظر، چون شمس و اختر بود. دریغا بعد از این او را فقط در خواب میبینم. نگاه حیرتی دادر، نگاه حسرتی خواهر، بر روی تخته غم می کند چون میخ پرچینم. نمیدانم دیگر کبکی دری بحری که میخواند، کی میفهمد زبانش را ز حالش سخت غمگینم. گرم از شاهنامه نکته باید که را پرسم، چو بیژن مانده در چاه دغای چرخ گرگینم. کجا شد خسروی خاور که رایش آفتابی بود، پیاله در کف او بود چون جام جهان بینم. به پاسخ سخت درمانم کند لال و پریشانم، کسی بر نسبت گرمی کند تبریک و تحسینم. به ذکر و یاد نیکویش مقیم خانه ملکم، به شکر میوه عمرش به طرف باغ یاسینم. پدر در باغ ایشان است و مادر روی چشمانم. خدایا با بقای مادرم بخشا و تسکینم. خدایا باغ کارم را بده منزل ز فردوست، به شکران هر کجا خاری بود با میوه برچینم.